तू की जाने प्यार मेरा मैं करा इंतजार तेरा तू दिल तू या जान मेरी मैं तेनू समझावा की ना तेरे बाजों लगदा بفرمایید تندی صبحانتون رو بخورین که خیلی کار داریم. این چه قیافه‌ای درست کردی؟ چرا؟ قشنگ نشدم؟ عروسی ازمیر و زویا فرداست و تو از امروز حاضر شدی؟ چرا؟ ول کن. شما چه میدونی؟ خانمای متأهل باید اینطوری حاضر بشن وگرنه غم و غصه‌شون معلوم میشه. یعنی چی؟ این چه حرفیه که میزنی؟ ای بابا قراره توی این خونه عروسی بشه، مردم میان و میرن. اگه من اینطوری حاضر نشم مردم فکر میکنم با تو خوشبخت نیستم. یه قصه‌ای دارم میخورم از دست تو. آها، پس منظورت اینه که با این قرافرای تو مردم فکر میکنن تو با من خیلی خوشبختی. پس فکر کردی چی؟ چی شده؟ حرف بدی زدم من؟ نایلا خانم، اگه زن با شوهرش خوش باشه هیچ نیازی به این کارا نیست. خوشبختیش از تو چهرهش هم معلومه. ول کن. من همه رو میفهمم. از وقتی قرار زویا و ازمیر با هم ازدواج کنن تو فکر میکنی من احمقم؟ مامان بزرگم میگفت دخترها فقط باید اونقدی درس بخونن که بتونن اردو بنویسن. اگه زیاد درس بخونن حتما هوایی میشن. زویا رو دیدی؟ چطوری شده؟ تازه‌شم. این حرفا یادت باشه. دبیرستان تموم کردم. احمق نیستم. ای بابا، این کدر شده، باید پلیش بشه. ازمیر؟ ازمیر؟ مامان جان، شما ازمیر رو ندیدین؟ من رفته بودم تو اتاقش به صبحانه بدم ولی خب اونجا نبودش. نه دخترم، من ندیدمش. فکر کنم با پدر جایی رفته. مامان جان چی کار میکنین؟ کمکتون کنم ها؟ دخترم، این سرویس رو در آوردم به زویا هدیه بدم. اما ببین، فکر کنم کدر شده، باید پلیشش کنیم، نه؟ بله کدر شده، اما خب خیلی سنگینه. این سرویس رو میدیم به زویا؟ آره دخترم، این سرویس مادر بزرگ ازمیره. ایشون به من داد که بدم به زن ازمیر. اون خیلی ازمیر رو دوست داشت. چقدر شما اینو خوب نگهش داشتین. نمیدونم زویا قدرش رو بدونه یا نه. منظورت چیه؟ مادر جان، این روزا دخترای تحصیل کرده خیلی افاده دارن. اونا از هر چیزی که امروزی باشه میخوان. تازه زویا دکترم که هست. معلوم نیست این سرویس رو بندازه یا نه. من که میگم این سرویس رو نگه دارین. شما اینقدر دارین با ذوق این سرویس رو بهش میدین، بعد اگه اون نندازتش ناراحت میشین دیگه. تازه قراره توی این خونه عروسی بشه. اگه یادگار مادرتون این طرف و اون طرف باشه خب. پس من چی کار کنم؟
به زویا چی بدم؟ من همین سرویس رو برای زن ازمیر گذاشته بودم دخترم. خب شما این کارو بکنید که وقتی زویا بعد عروسی اومد تو این خونه یه سرویس جدید براش بگیرین، یا حتی این سرویس رو بهش بدین، اما حداقل جلوی چشم خودتونه دیگه. فعلا یه سرویس بدلی بدیم به زویا. اینو ببینید خاله، سرویس طلا برای نغمه، برای نایلا هم گوشواره‌های طلا، این لباسا برای هر کدومشون. برای شاهنواز و برادر نعمت هم نفری یه دست لباس گذاشتم. 3000 روپیه هم تو پاکته. خاله اینا خوبه دیگه نه؟ همش عالیه، خیلی هم خوبه. اینو بگو که نغمه به دخترت چی داده؟ خاله هنوز که خبری نشده، شب میان. تو خیلی زحمت کشیدی، فقط دعا کن اونام هوای دخترتو داشته باشن. خاله چرا اینطوری میگین؟ همینطوری نمیگم که، یه چیزایی دیدم برای همین میگم. سرویس بدلی برای خرید عروسی؟ نه اینطوری نمیشه که. اگه کسی بفهمه آبروم میره، بین برادرها جنگ میشه دخترم. مادر جان چرا بدنامی بشه؟ شما به همه بگین که این سرویس طلاست. هی بابا شما زنموی زویا هستین، آخه کی میاد بگه که اومدن سر خرید عروسی سرویس بدلی دادن به زویا ها؟ خب مادر جان با اجازتون من دیگه برم. به حرفم حسابی فکر کنید. ازمیر؟ هاجر خانوم؟ هاجر خانوم؟ با چی شده نایلا؟ شما ازمیر رو ندیدین؟ نه ندیدمش. از وقتی زویا برای حنا بندون داره آماده میشه دیگه ازمیر نمیاد. معلوم نیست این وقت صبح کجا رفته. صبحانه هم نخورده رفته. حتما همین جا هست. جاری عروس ما کجاست؟ تو اتاقش داره حنا میذاره. هاجر خانوم، بله. اون شیر بادوم و پسته که برای زویا خانم داده بودین رو بردم، اما در اتاقشون بسته است. اون شیر رو چیکار کنم؟ بیا بزن تو سر من. هاجر خانوم توش بادوم و پسته است. حسیبه یه خورده از عقلت استفاده کن. باید همه چی به توضیح بدم. ای بابا اینو نگه دار بعد بهش بده. الان چرا وایسادی به من زل زدی؟ برو اینو بذار توی یخچال و بیا آشپزخونه. همه کارا مونده. دخترم تو خودت ازمیر رو پیدا کن، من به کارم برسم. کی تو اتاق دربسته حنا میذاره؟ این چیه؟ تو حنا نذاشتی؟ آره من که بهت گفته بودم نمیذارم تا وقتی تو نیای کسی برام حنا بذاره. زویا تو چقدر لجبازی. این که من حنا بذارم دیگه از کجا در اومد؟ خب چیزه، اسم خودتو بنویس. قبول نمی کنی نه؟ دیوونه. بیا بنویس دیگه. وایسا چقدر عجولی. بنویس. الف ز میم ی ر. دیدی؟ به خوشحالی؟ چی شد؟ فقط خطو ببین آقای مهندس. خط مهندسا از دکترا خیلی بهتره. این چه کاریه؟ پاکش کردم. از اسم من کف دستت بدت اومد؟ از دستخط بدم اومد، نه از اسم تو. چرا ناراحت شدی؟ دوباره می نویسم. لازم نکرده. نوشتن اسم کف دست شوخی نیست که. یه بار بنویسی پاک کنی دوباره بنویسی. ای بابا الکی ناراحت نشو زویا. امروز حنا بندونمونه. یکم صبر کن. دستمو ول کن.
همه اون پایین دنبالم میگردن. هیچی نمیشه. چرا اینقدر ناراحت شدی؟ چرا با دلخوری داری میری؟ زویا، ازمیر، یه چیزی رو یادت باشه. ممکنه اسم تو از دستم پاک بشه، اما از دلم نمیره. سلام علیکم هاش خانم. علیکم سلام. دست درد نکنه. چی شده هاجر؟ چرا چهرت گرفته است؟ نه مامان، چیزی نیست. یه چیزی هست. حتما نغمه چیزی گفته. آره ببینم دخترم، شما دوتا قبلا جاری هم بودین، حالا اون مادر شوهر دخترت شده. معلومه که عد و اطفار در میاره. مادر شوهر شده. ببین هاجر، به نظر من تو باید دخترتو به پسر زلفی میدادی. مامان، پسر داداش زلفی تا دبیرستان خونده، دختر من دکتره. برای همینه من مخالف درس خوندن دخترامم. چه دلیلی داره زویا اینقدر بره بالا هان؟ باید یکی همسط خودش پیدا کرد. اگه کم درس خونده بود الان تو فامیل 10 تا خواستگار پیدا کرده بود. گوشتو باز کن و حرفای منو گوش کن. این زن و شوهر قبلا بدون اجازه تو آب نمیخورد، حالا سرت سوار شدن. برو حرف منو بنویس. کجا رفته بودی شما؟ رفته بودم از ازمیر آقا وقت عقدو بپرسم. ایشون گفت عقدو 15 روز عقب بندازیم، چون این روزا طالعمون خوب نیست. اما ازمیر قبول نمیکنه. خیلی برای عروسی عجله داره. فردا بعد از مغرب به همون وقت داده. آها، رحمت میخواست باهاتون حرف بزنه. چی شده؟ من خبر ندارم. شما برید ببینید چی میگه. معلومه کار واجبی داره. باشه، اگر کار مهمی باشه دوباره میاد. خیلی بهشون بله چشم گفتم. چه حرفای عجیبی میزنید؟ چه حرف عجیبی میزنم؟ سالهای سال جلوش خم و راست شدم، چون فقط ازم بزرگتره. اما الان مقام من از اون بالاتره. برای همین اون باید به ما عزت و احترام بذاره. برای همینه که ما خانواده پسریم. یکم فکر کن، تو کل فامیل هیچ کیسی برای دختر دکترش نیست به جز ازمیر ما. اگه ما زویا رو نمی گرفتیم که با دختر درس خوندش عروسی می کرد. برای همین ما به برادر رحمت لطف کردیم. اگه میخواد حرف بزنه من نمیرم.
اون باید بیاد. آخه اونا چه لطفی به ما کردن؟ پسر بهتر از ازمیرم برای زویا پیدا میشد. درسته درس خونده است، اما تو فامیل ما آدم پولدار کم نیست. اما ازمیر چی؟ کجا میتونه یه دختر همسطح دخترمون پیدا کنه؟ دارم با شما حرف میزنم، گوش میدی چی میگم؟ آخه موضوع چیه؟ موضوع چیه؟ برادرت داره برادریتون رو خراب میکنه. چرا؟ چون دخترمون رو واسه پسر مهندسش گرفته، بهمون خیلی لطف کرده. نعمت چطوری میتونه اینو بگه؟ اگه ازمیر مهندسه، زویا هم دکتره. 2 تا بچه هم همو دوست دارن. برای تو سوء تفاهم شده. برای من سوء تفاهم نشده. الان پیش خاله رشیده بودم. اون از فرمایشات برادرتون گفت. چندین سال رو حرف شما حرف نمیزد، اما الان داره خواب دستور دادن به شما رو میبینه. به من گوش کن. نمیخواد به من چیزی بگید. اگه میخواید چیزی بگید برید با برادرتون حرف بزنید که با عقل و تدبیر حرف بزنید. خانواده دختر باید با عقل و تدبیر حرف بزنن. به جای حرف زدن با نعمت باید حواسمون به خودمون باشه. روابط که عوض میشن رفتارام تغییر میکنن. آره، تغییر رفتار رو دارم میبینم. میدونی ازمیر، میگن که اگه حنا رو دست دختر خوب بمونه شوهرش خیلی دوستش داره. چه حرف چرتی؟ من شوخی نمی کنم، جدی میگم. زویا، تو با اینکه انقدر تحصیل کرده ای اما هنوز حرفای بیخود و باور میکنی. بهتر نبود که با یه دختر دیپلمه تو فامیل عروسی میکردم؟ اگه اون همچین حرفی به من میزد انقدر ناراحت نمیشدم که تو داری میزنی. خب عروسی کن، هنوزم دیر نشده. نه عزیزم، الان خیلی دیر شده. تو عقل و دلمو ازم گرفتی و الان فقط یه جسم خالیه. من نمیذارم تو جایی بری. اسمت الان رو دستمه. آره خب به خاطر تو یه ذره پاک شده. خودم باید پیداش کنم. من هم تو رو پیدا میکنم و هم اسممو. چیزه گوش کن. من فردا میرم آرایشگاه آماده بشم. بعدا نگی چرا به هم نگفتی یا؟ زویا، داری ازم میپرسی یا به هم میگی؟ دارم بهت اطلاع میدم. اگه قبول نکنی فردا بدون هیچ آرایشی پا میشم میام. خودت خوب میدونی که من این کارو میکنم. خواهشان عزیزم، اینا رو نگو. به خاطر اینکه شب عروسی فقط یه بار میاد و شوهر میخواد زنشو تو اون شب خوشگل و مرتب ببینه. وگرنه شوهر بیچاره کل زندگی باید قیافه زنشو تحمل کنه. زویا لطفاً از حرفام ناراحت نشو عزیزم. فردا حتما آرایشگاه برو، ولی یه قولی بهم بده. بعد از عروس شدن لطفاً صورت تو از همه بپوشون. میخوام اول از همه صورت زیباتو من ببینم. زویا سرویست کجاست؟ میخوام بذارم تو وسایل آرایشیت. به مامانم گفتم الان میاره. باشه. وای دختر خوشگلم، عزیز دلم، دختر منی دیگه، عزیز دلمی. بشینم. زویا، دخترم چرا این سرویس رو میبری آرایشگاه؟ وقتی که برگشتی بنداز. اگه خدایی نکرده تو راه گم بشه یا کسی بدزده چی؟ دزده که پشیمون میشه. این سرویس تقلبیه، تقلبی. دخترم یه لحظه برو بیرون ببین همه چی خوبه، کاری نمونده. باشه چشم. مامان چی دارید میگید؟ راست میگم، من این موها رو تو آسیاب سفید نکردم. من آدمای خوب و بد و توی نگاه از هم تشخیص میدم. این که دیگه سرویسه. این نغمه و نعمت چی فکر میکنن؟ که چون خانواده پسرن هر کاری دلشون خواست بکنن؟ باشه مامان، الان میرم سوء تفاهمشون رو رفع میکنم. مامان
مامان جایی نرین. چرا؟ لطفاً شما همچین کاری نمی‌کنید. میرم از نغمه بپرسم ببینم که ما رو چی فرض کرده. اینکه ما خانواده این دختری معنیش نیست که همه کاراشون رو تحمل بکنیم. تو صبر کن، خودم عقلشون رو میارم سر جاش. مامان لطفاً شما بزرگترین. چرا نمیکنه؟ حتما میکنه. برو منم باهات میام. برو. مامان بزرگ لطفاً شما الان باید به مامانم دلداری بدین، برعکس دارین عصبانیش میکنین ها. مامان شما که میدونین من هیچ علاقه‌ای به طلا و نقره ندارم. زیور من علممه، ارزشم به اینجور چیزا نیست که. لطفاً موضوع رو اینقدر بزرگ نکنین. لطفاً. ده موضوع کوچیکیه؟ مامان بزرگ لطفاً ساکت باشین. نگاه ما داریم برای این هرس میخوریم، بعد این بهمون میگه ساکت باشیم. هرچی هست بنداز. کهنه هست، نو هست، قدیمی، جدیده، هرچی هست بنداز. به ما چه؟ اما زویا. مامان جون، مامان لطفاً امروز عروسیمه ها. دلم نمیخواد مشکلی پیش بیاد. مامان لطفاً به خاطر من. لطفاً. باشه، اما یه حرفمو باید گوش کنی. بگید. این سرویس رو نمیندازی، سرویس خودمونو میندازی تا اونم بفهمن که دختر یکی یه دونه رحمت سر راهی نیست که بخوان شب عروسی بهش سرویس بدلی بندازن. باشه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. شاهنواز زویا رفته آرایشگاه حاضر بشه. خب چی شده؟ چی شده؟ زمان من کسی اجازه نداد برم آرایشگاه، یادت میاد؟ اون موقع پدر حرفای گنده گنده میزد که مگه میشه دخترها و عروسای ما حاضر بشن از کوچه خیابون بگذرن و مردا نگاشون کنن؟ این تو خانواده‌مون پسندیده نیست. یکم آروم حرف بزن. مگه نمیدونی مهمون آمدن تو خونه؟ چرا آروم حرف بزنم ها؟ ای وای چقدر دلم میخواست برم آرایشگاه، به خاطر بابایی تو سر آرزوامو بریدمشون. همه شور و شوق عروسیمم رفت. تو فقط حرف بیخود بزن. آره من بی خودم، من نظر همه من بی خودم، کسی با هم حرف نزنه. چرا قیامت به راه انداختی نایلا؟ چرا انقدر جیغ و داد میکنی؟ خونه پر از مهمونه. عروس کوچیکتون قیامت رو انداخته تو خونه، رفته آرایشگاه حاضر شه. چی داری میگی تو؟ کی رفته؟ چرا کسی نگهش نداشت؟ همین دیگه، زمان ما بابا جان چه قوقایی به پا کردش. حالا من میرم ببینم که به عروس کوچیکه چی میگن. حالا نشون میدم. نه مگه دیوونه شدی؟ میخوای چی کار کنی؟ نمیدونی که بابا چقدر عصبانی میشه؟ تو خونه عروسیه، قوقا به پا میشه. پس چی میخوای؟ چیزی که موقع من خیلی مهم بود حالا به خاطر ترس از برادر بزرگه باید بی اهمیت بشه. آره اینجوریه؟ زبونتو تو دهنت نگه دار. بگو ببینم خوشگله. دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. خب چه گلی زدی؟ روز قرمز. چی؟ من که گفته بودم برای دیزاین اتاق گل قرمز نمیخوام. عزیزم من روز قرمز دوست دارم. فکر میکنم روز قرمز اتاقو رمانتیک میکنه. تازه بین قرمز یه جاهایی هم سفیده. من فقط سفید دوست دارم. ببین امشبو به میل من بگذرون، بعدن یه اتاق با روز سفید درست میکنم. بعدن کیه؟ این اولین و آخرین عروسی منه. زویا خواهش میکنم عزیزم لج نکن. من نه چیزی میدونم نه اینکه گوش میدم. من برای اتاقم فقط و فقط گل سفید میخوام، فهمیدی جونم؟ وگرنه تو اتاق نمیام.
زویا چرا میخوای با لجبازی منو بکشی؟ الان همه ی اتاق تزیین شده عزیزم. من نمیخوام تو انقدر زود بمیری. روز سفید. اوکی. بای. الو؟ الو؟ باشه. ازمیر بابا داره صداست میکنه، بیا. داداشون 2 دقیقه دیگه میام. ای بابا خیلی عصبانی. بدو بیا. بدو. من یه چیز رو راست بگم. اگه یه آدمی بیشتر از ظرفیتش احترام ببینه، یا خدا رو شکر میکنه یا از غرورش عوض میشه. نعمت و نقمه این احترام رو نمیفهمن اصلا. رحمت، الانم دارم بهت میگم، خیلی خوب فکر کن. زویا دختر یکی یه دونه توه. زویا تک عروس این خونه نیست. باید همه ناز کردناشو کنار بذاره، رسم و رسوم این خونه رو قبول کنه، همونطوری که عروس بزرگمون نایلا قبول کرده. آخه حرف من اینه که کی میاد شب عروسی به عروسش سرویس بدل بده؟ اگه قبل از عروسی اینطوریه، پس بعد از عروسی چی میشه؟ بعد عروسی محلمونم نمیذاره. بابا جان زویا اینطوری نیست. شما میشناسیدش، از خونه خودتونه. این نعمت علی بیرحم شده. تازه دختر دادن اصلا معنیش این نیست که ما جلوی حرکت‌های عجیب اونا ساکت باشیم. چرا ساکت شدی؟ جواب بده. با اجازه کی رفته آرایشگاه؟ از ما اجازه گرفت؟ چی کار میکنی؟ روز عروسی روش دست بلند میکنی؟ بابا جون چرا اینطوری شدی؟ همه این آتیش از گور تو بلند میشه. اگه امروز هیچی بهشون نگید فردا روشون زیاد میشه. دختر من چرا باید اینا رو تحمل کنی؟ بابا جون زویا هیچ تقصیری نداره. اگر من نمیذاشتم اون اصلا نمیرفت. من اصلا نمیدونستم که شما انقدر عصبانی میشید. به خاطر دخترم حاضرم از همه اشتباهات نعمت و زنش بگذرم. عشق به اولاد اینطوریه مادر جان. مردم دشمنشون رو بغل میکنن. نعمت علی که دیگه برادرمه. این که اون دختر برادر بزرگمه معنیش این نیست که از اشتباهاتش بگذرم. زویا علی دختر رحمت علی، عقد شما با مهریه برحق 5 لک سکه رایج روز با ازمیر نعمت علی خوانده می شود. آیا این نکاح را قبول دارید؟ نکاح را قبول دارید؟ آیا نکاح را قبول دارید؟ مبارکتون باشه. तू की जाने प्यार मेरा मैं करा इंतजार तेरा तू दिल तू या जान मेरी मैं तेनू समझावा की ना तेरे बाजों लगदा जी मैं तेनू समझावा की ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. خانم اینا رو کجا بذارم؟ برو بذار اون طرف. بیا اینجا. نایلا یه چیزی رو باید راست بگی. تو از قبل از سرویس خبر داشتی؟ دارین چی میگین؟ چی میدونستم؟ ببین نایلا من تو رو خوب میشناسم. تو بیشتر از خودت از بقیه خبر داری. چطور شده که تو واقعا نمیدونستی؟ چی رو ندونم هاجر خانم، شما بهم بگین ها. همین دیگه که سرویسی که زنده داشت داده طلا نیست، بدلیه. وای خدا، توبه چطور ممکنه؟
جلوی من نمیخواد موش مرده بازی دراری. قسم میخورم هاجر خانم، من یه ذرم خبر نداشتم. اصلا مادر جان چرا باید همچین کاری بکنن؟ این خیلی بده. منم دارم به همین فکر میکنم. برای چه نغمه باید همچین کاری بکنه؟ خجالت نمیکشه؟ به دختر من سرویس تقلبی داده؟ من فکر کردم که شاید چون من خیلی تحصیل کرده نیستم برای همین با اینطوری میکنن، ولی نباید با زویا این کارو بکنن، چون هم دکتره هم دختر برادره. از کجا میدونستم تو قسمت اون رفتاری بدتری از من نوشتن؟ منظورت چیه؟ ولش کنین. میگی یا نه؟ به کسی که نمیگی. ای بابا نمیگم، بگو. خب در اصل مادر شوهرم میگه که زویا از بس درس خونده مغزش خراب شده و اصلا به رسم و رسومای این خونه اهمیتی نمیده. برای همینم به ازمیر یاد دادن که چی؟ که به زویا خیلی سخت بگیره. شاید برای همینم بهش سرویس بدلی دادن که رفتارش عوض بشه. هاجر خانم، من برم؟ منم بهشون نشون میدم. ای بابا، ما هنوز صورت جاریمون رو ندیدیم. میشه ببینم زویا بعد عروس شدن چه شکلی شده؟ فعلا نمیتونی صورت زویا رو ببینی. چرا؟ آخه اول از همه داداش ازمیر باید صورتشو ببینه. آره؟ مگه من غریبم؟ من جاری تما. ببخشید زن داداش، لطفا ناراحت نشین، اما من به ازمیر قول دادم. اشکالی نداره. سعدیه، لطفا زود برو بیرون ببین ازمیر اومده یا نه. شما دوتا دیوونه شدین؟ آره شدیم. نمیتونی یکم صبر کنی؟ ای بابا فقط برو بیرون دیگه، تا اون برسه 1000 نفر منو دیدن. لطفاً برو ببین دیگه. باشه رفتم. نایلا برای چی؟ منو آوردی اینجا؟ دیدین؟ زویا اون سرویس بدلیه رو ننداخته، سرویس خودشو انداخته. آره دیدم، دختر ست ما رو ننداخته. من قبلا گفته بودم که مادر جان زویا خیلی اطفالیه. حالا خودتون با چشماتون دیدین؟ همه یه زندگی به خوش کردن مادر گذشت، حالا نوبت دختر است. اون دختره نباید به شما احترام بذاره؟ مادر جون من میگم اگه امروز از این موضوع بگذریم همه زندگیش به حرف شما گوش نمیده. ول کن دخترم، مگه حالا ما سرویس اصل دادی؟ بدلیه دیگه، الکی دعوا میشه. ای بابا مامان جون، تا کی میخوای شما نازشو بکشین هان؟ مگه من میگم که بجنگین، فقط به زویا بفهمونین که از این کارش خیلی بدتون اومده. این مادر و دختر باید بفهمن شما فقط دیگه یه جاری نیستین، مادر شوهرین و حق دارین که بپرسین. این حق شماست مادر جون، نمیخواد الکی بترسین. دیگه هر طور راحتین. بله نغمه، نایلا گفت میخوای بام حرف بزنی. چه حرفیه که نمیتونستی اونجا بهم بگی؟ آره خب میخواستم بپرسم که زویا چرا سرویس ما رو ننداخته؟
سرویس خودشو انداخته. وای، اصلا نمیخوای به روی خودت بیاری. خوبه خجالتم نمیکشی با این سوالت. از چی خجالت بکشم؟ حق دارم این موضوع رو بدونم. الان من فقط جارید نیستم، مادر شوهر زویام. مادر شوهر؟ مامان راست میگن که اگه آدم بیشتر از ظرفیتش احترام ببینه مغزش خراب میشه. چی شده نغمه؟ موضوع چیه؟ بفرما، فقط شما کم بودی. این چه طرز حرف زدنه؟ به همون طرز حرف میزنم که باید با شما آدمای سطح پایین حرف زد. حرف دهنتو بفهم. من پدر شوهر دخترتم. ای بابا برادر، ما اشتباه کردیم دخترمونو به شما دادیم. این اشتباه میشه درستش کرد. شالمو بردار دیگه، چرا لفتش میدی؟ از که تا حالا منتظر نشستم. چی شد؟ اول اجازه بگیر. اجازه چی؟ برداشتن شالم دیگه. برش دار. خیلی خوشگل شدی. زویا داداش ازمیر، دعوای بدی شده، زود بیاد پایین. الان، همین الان زویا رو طلاق میدی؟ دیگه نبینم اسم اون ازمیر رو به زبونت بیاری یا. باید این رابطه رو همینجا تمومش کنیم. معلومه که تمومش میکنیم. کیو میترسونی؟ ترک کردن تو برام مثل خودکشی میمونه. فقط مرگ میتونه ما دوتا رو از هم جدا. هیچ کس دیگه ای نمیتونه. تو کی جانے پیار میرا میں کرا انتظار تیرا. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.